مهاجرت به استرالیا با ویزای خانواده، پارتنر، ویزای پناهندگی، ویزای توریستی و ویزای تالنت. مهاجرت به استرالیا از طریق ازدواج و خانواده، افرادی که اقامت استرالیا را دارند می توانند نقش حامی یا اسپانسر را ایفا کرده و اقامت موقت یا دائم استرالیا را برای اعضای خانواده خود نیز بگیرند. ویزاهایی که در این بخش صادر می شود ویزاهای خانواده استرالیا یا فامیلی ویزا نام دارد. ویزای خانواده استرالیا عبارت از ویزای 103 یا پرنت ویزا، ویزای 115 یا ریمینینگ ریلیتیو ویزا، ویزای 143 Contributory Parent ویزا، ویزای 173 Contributory Parent Temporary. در صورتی که شهروند استرالیا هستید و یا دارای اقامت دائم می باشید، می توانید اسپانسر والدین خود شده و پدر و مادرتان در استرالیا به شما ملحق شوند. به عنوان اسپانسر والدین باید دارای شرایط ذیل باشید. زندگی شما در کشور استرالیا به ثبات نسبی رسیده باشد. به این معنی که حداقل 2 سال به صورت قانونی در این کشور زندگی کرده باشید. بیش از نیمه از فرزندان شما اقامت دائم یا شهروندی استرالیا را داشته باشند. هزینه‌های ویزای والدین تحت عنوان کمک مالی به والدین که در جون 2014 به اجرا درآمد را بپردازید. این مبالغ جهت پوشش هزینه‌های بالای پزشکی که احتمال وقوع آن برای افراد سالخورده بیشتر است در نظر گرفته می شود. ویزای ازدواج استرالیا، ویزای پارتنر موقت یا ساب کلاس 820، ویزای پارتنر دائم ساب کلاس 801، ویزای ازدواج استرالیا ساب کلاس 300. به طور کلی ویزای پارتنر یک درخواست 2 مرحله‌ای است که ابتدا ویزای موقت صادر می شود 820 و 309 و سپس 2 سال پس از تاریخ اسکان می توان برای ویزای دائمی 801 یا 100 اقدام کرد. جایی که زوجین باید اثبات کنند که هنوز با هم هستند. چنانچه همسر یا پارتنر شما شهروند استرالیا باشد، اقامت دائم این کشور را داشته باشد و یا حایز شرایط شهروندی استرالیا باشد، می توانید با استفاده از ویزای همسر زیرگروه 309 در استرالیا زندگی کنید. هر کدام از این روش‌ها و ویزاها شرایط و قوانین خاص خود را دارند. اطلاعات کامل درباره این روش‌های مهاجرت به استرالیا را می توانید از وبسایت اداره مهاجرت استرالیا به دست آورید. مهاجرت به استرالیا از طریق پناهندگی. ویزای بشردوستانه یکی از راه‌های مهاجرت به استرالیا در صورت مواجهه با تبعیض یا نقض حقوق بشر می باشد و افراد متقاضی پس از دریافت ویزای 202 استرالیا در این کشور پناهنده شده و یک زندگی معمولی را به طور دائم با خانواده خود در استرالیا آغاز می کنند. متقاضی باید اعضای خانواده خود که قصد دارند پناهنده شوند را معرفی کنند. در صورت عدم معرفی ممکن است بعد از ورود به استرالیا نتوانند ویزا دریافت کنند. برای دریافت ویزای پناهندگی نیاز به پرداخت هزینه ندارید و فقط در صورتی که اسپانسر داشته باشید باید هزینه‌هایی را پرداخت کنید. فرآیند دریافت ویزا ممکن است چندین ماه و یا چندین سال طول بکشد. ویزای بشردوستانه با ساب کلاس 202 صادر می شود. مهاجرت به استرالیا با ویزای توریستی. ویزای توریستی هم یکی از دیگر انواع ویزاهای استرالیا که برای مدت محدود با اهداف مسافرت یا اقامت کوتاه مدت برای متقاضیان صادر می شود. احتمالاً می دانید که استرالیا یکی از کشورهای توریستی و دیدنی دنیا است که آمار بالایی هم در زمینه ورود گردشگران دارد. طبق اطلاعات اداره آمار استرالیا یا EBS در سال 2019 حدود 9.4 میلیون گردشگر وارد استرالیا شدند. برای گردش، ملاقات دوستان و خانواده، سفرهای کاری و اقامت‌های کوتاه 6 نوع ویزا صادر می شود. Electronic Travel Authority ساب کلاس 601، E-Visitor ساب کلاس 651، Transit Visa ساب کلاس 771، Visitor ساب کلاس 600، Work and Holiday Visa ساب کلاس 462 و 417. مهاجرت به استرالیا با ویزای تالنت. ویزای تالنت استرالیا مربوط به افراد نخبه و دارای دستاوردهای ورزشی، هنری، علمی و دانشگاهی است. با ویزای گلوبال تالنت استرالیا ساب کلاس 858 که در کوتاه‌ترین زمان می توانید ویزا را دریافت کنید و همراه خانواده اقامت استرالیا را دریافت کنید.
برنامه ویزای گلوبال تالنت تحت دو مسیر متفاوت در حال اجرا است: ویزای گلوبال تالنت مستقل و ویزای استعدادهای برجسته که از اواخر سال 2019 معرفی و در حال اجرا هستند. مدت زمان بررسی مدارک ویزای کار موقت برای افراد با تخصص ویژه: 75% اپلیکیشن ها 19 روز، 90% اپلیکیشن ها 54 روز. توجه داشته باشید که زمانهای اعلان شده بابت بررسی مدارک در اداره مهاجرت استرالیا است. بنابراین در برخی ویزاها که قبل از ارسال مدارک به اداره مهاجرت نیاز به گذراندن مراحل مانند اخذ اسپانسر ایالتی، استنتمن و غیره دارند، آن زمانها نیز به پروسه زمانی مهاجرت فرد اضافه می شود. سپاس از توجهتان تا این دم. در اپیزود بعدی هزینه ویزاهای مهاجرتی استرالیا را به شما معرفی می کنیم.